آمبر ما باید از اینجا بریم. معذرت میخوام که اینو میگم ولی مغازه از دست رفته. همینطور شله. نه این تمام زندگی پدرمه. من اینجا نمیرم. باید اینو باز کنم. نه اگه اونم آب بیاد تو رو خاموشت میکنه. ولی تو داری تبخیر میشی. نمیدونم چی کار کنم. چرا اشکال داره؟ ولی من نمیتونم بدون تو زندگی کنم. ببخشید که بهت نگفتم. دوست دارم فکر